درود به دوستان عزیز، آرمین هستم. اومدیم با یه قسمت آموزشی دیگه از این بازی خفن. لایک کنید، ساب کنید، حمایت کنید. تایملاین زیرم براتون گذاشتم، هر قسمت رو دوست داشتید برید ببینید. و ثانیه دهم همین ویدیو پلیلیست این بازی گذاشتم که آموزش‌های دیگه اونجا هستن. داخل این ویدیو قرار بهتون آموزشایی بدم که چجوری FPS تون رو داخل هر سه تایپ پلتفرم بالا ببرید. یعنی چجوری اگه سیستم اول از همه ضعیفی دارید و زغالی دارید، چه سیستمایی بذارید، چه تنظیماتی بذارید رو ویدیو که دید بهتری داشته باشید و FPS بالاتری بگیرید. برای سیستم های میان رده یا متوسط چه سیستم هایی بزنید که دید بهتری داشته باشید و FPS عادی داشته باشید که بتونید بازی کنید. و برای سیستم های قوی هم همونجوری تنظیماتشو میگم که بهترین پرفورمنس و کوالیتی رو از بازی بگیرید. و 3 تا تایپ میشن، 3 تا تایپ که نه، 3 تا قسمت میذارمشون. اول قوی رو میگم، بعد متوسط و در آخر ضعیفا رو میگم. پس بریم برای ادامه ویدیو. شما در وهله اول تنظیمات رو میارید اینجا میذارید روی ویدیو. برای ویدیو شما اول همیشه دیسپلیتون رو میذارید. من 2 تا مانیتور دارم. مانیتور اصلی خودتون رو میذارید که دارید باش بازی میکنید و FPS بالاتر و میلی ثانیه کمتری داره. این از این بخش. بعد اگه خواستید اینا رو تغییر بدید میزنید. مثلا من 1080 165 هرتز هم میتونید 164 نمیدونم، حالا هر چیزی که خودتون اینجا بر اساس مانیتورتون هست حتما اینو چک کنید. اگه نبود بذاریدش رو هم مانیتور خودتون. اینجا میتونید بذاریدش روی فول اسکرین. من برودلس ویندو گذاشتم چون میرم و میام یا از مانیتور دوم استفاده میکنم. بذاریدش روی این برای سیستم های قویه. اگر نه که فول اسکرین بذارید تاثیر بهتری داره فول اسکرین روی بازی. اگر مانیتور دوم دارید استفاده نمی‌کنید تا کلا فول اسکرین بذارید. این از این. حالا ما کلا اینو کار نداریم. اینجا اپلای سیتینگ که هیچ، ریست دیفالت هم هیچ. اینجا این دو تا خیلی مهمن. ولکان استفاده می‌کنید یا این. اگر سیستم های قوی دارید بذارید روی ولکان که انویدیا میاد، یعنی کارت گرافیکش سری 1050 به بعد یا 20 به بعد، یعنی 2040 20 مثلا 60 2050 و جور چیزا اگه دارید اینو اینیبل میکنید و فوق العاده کوالیتی بهتری میده برای سیستم های قوی. فول اسکرین هم که کاربارش اینجا انجام میدید، دست به اینا نمیزنید برای سیستم های قوی. و میایم روی این. شما میتونید اینجا خودتون تغییر بدید روی کم ترین حالت، سریع ترین حالت، بوست ترین حالت یا روی پر گرافیک ترین حالت. ولی اینو بهتون میگم اینو دست نزنید. تنظیمات تخصصی تر رو بهتون میگم که این پایینه میزنیدش. اگه حوصله ندارید همین رو بذارید روی آخر، بهترین گرافیک رو بهتون میده. ولی اگه واقعا میخواید از سیستمتون کار بکشید و اون گرافیکی که به دلتون رو بازی کنید با FPS بالا، پس بریم برای اونجا. اینجا موقعی که این حالت ها رو آورده، اگه شما انویدیا DLSS داشته باشید، یعنی سری 2060 به بالا داشته باشید انویدیا، حالا AMD اینو نداره، میتونید بذاریدش روی این. بهترین و پر کاربردترین گرافیک رو بهتون میده و کاربار خودش انجام میده. یعنی گرافیک فوق العاده عالی بهتون میده. این از این برای سیستم های قوی. اینجا حالت اسکیلینگ مود. اینجا شما بذارید روی DLAA یا کوالیتی. این دوتا تقریبا یکیه. اگه بخوام بگم مال یکیه. DLAA یه مقدار برای RTX، کوالیتی هم از همون هوش‌های یا هسته‌های گرافیکتون به بهترین نفع استفاده میکنه و کوالیتی خیلی خوبی برای دید بهتر بهتون میگه. اینجا هم که نوشته اسکیل 1.5 نگاتیو رزولوشن یا اسکیل 1.7 یا 2 اونجور چیزا بهتون میده. پس اینو 100% بذارید روی این حالت تا بهترین کیفیت رو بده. برای DLSS اینجا هم خودش نوشته دیفالتش روی CNN. اگر شما DLSS 4 پشتیبانی بکنه یا گرافیکتون از سری C به بالا باشه، میتونید بذاریدش روی ترانسفورمر، یعنی بهترین های ترین اسکیل رو بهتون میده، های ترین گرافیک رو بهتون میده. ولی اگر C به پایین دارید بذاریدش روی همون CNN کار میکنه. CNN کجا بود؟ بعد این حالت اسپیس، اسکرین اسپیسش رو بذارید روی اولترا. ولی اولترا هایی بهتون بگم FPS شون فرقی نداره آنچنان زیاد.
یعنی اگر لحاظ FPS یه مقدار براتون مهمه های بذارید. اگه واقعا FPS براتون مهم نیست مثل من لاک کلا بذارید روی اولترا بهترین چیزه. برای این فیل آف شادو اینا تقریبا میتونیم حالت داینامیک بازی رو بگیم که مثلا تکسچرها بهترن، یه مقدار باگ کمتره، میتونیم بگیم شادوها بهترن، اونجور چیزا رو میتونید اینو بذارید روی های. روی لو هم بذاریدش، بعضی روی لو بازی میکنن اصلا شادو براشون مهم نیست. من خودم به شخصه روی لو میذارم، ولی شما میتونید بذارید روی های که بهترین گرافیک داشته باشید. برای این بلور رو همیشه آف کنید. کلا کسی که با بلور حال میکنه یه مقدار مثلا شاید سینمایی بخواد کار کنه، مثلا حال میکنه با سینمایی بودنش، ولی برای اینکه بخوای بهتر بزنی، دید بهتری داشته باشی، ما که همیشه مشکل FPS شاید الان تو این بخش شما ندارید که سیستمای قوی رو میگم، ولی یه مقدار FPS بالا باشه و پینگتون هم خراب باشه، اینا دو تا یه مقدار تضاد دارن. پس بذارید توش روی آف. پیشنهاد منه، بستگی به خودتون داره. روی آن و آفش باز دوباره تشخیص خودتونه. اینجا شادو کوالیتی باز های اولتراش FPS تفاوتی ندارن. اگه دارید بذارید روی اولترا، سی به بالا، گرافیک های سی به بالا منظورمه. اگه نه گرافیک های 20 دارید انویدیا، بذارید روی های. اولترا های آنچنان مشکلی نداره برای سیستم های قوی. فوکس سیتینگ اینجوری که نوشته improve پرفورمنس براتون. برای شما که سیستم مشکلتون ندارید 20 سی به بالایید، گرافیک بذارید روی های. تکسچر های که بهترین کاربر رو داشته باشید. اینجا تنظیماتی که زده کلن بزنیدشون. برای دیپ فیلد و فوق العاده مثلا همین شارپنس و اون جور چیزا کار میکنه. این برای لایت و مایت و اون حالت تکسچر ماننده. اینجا افکت بلومه که افکت های بهتری روی مپ میتونید ببینید و راحت تر باشه. و وی سنس رو کلن قطع کنید. کلن وی سنس به درد ما نمیخوره، چون بیشتر سیستم هایی که گیمینگ جمع میشن یه باگی دارن، اگه درست جمع نشن قطعات با هم دیگه نمیخونن، یه فشار اضافی بیاد FPS رو میاره پایین. این برای سیستم های مثلا میتونیم بگیم قوی بود. حالا بریم برای سیستم های متوسط که تنظیماتشون تقریبا مثل هم دیگه است. برای سیستم های متوسط اینا رو مثل قبلی چک میکنید، هم مثل حالت اولی که گفتم اینا همیشه همینا باشن. و اینجا باز گفتم اگر میخواید از این استفاده کنید بذاریدش روی best looking. اگر سیستم متوسط رو به قوی دارید بذاریدش روی این حالت. اگه سیستم متوسط رو به ضعیفی دارید بذاریدش اگه سیستم متوسط رو به ضعیفی دارید بذارید روی این حالت. اگه سیستم متوسط رو به قوی دارید بذارید روی این حالت متوسط. اگر تخصصی میخواید کار کنید اینجا بذاریدش روی FSR فقط یه رندر کوالیتی بهتون میده که رندر کوالیتی رو میارید روی 90 یا میارید روی 80. نهایت اگه خیلی FPS براتون مهم بود بیاییدش روی 75 یا 78 اینا. این برای دیگه سیستم های متوسطه که میتونید با این دستکاریش کنید. شارپنس هم آنچنان بالا پایینش گرافیک رو بوست نمیکنه براتون، پس زیاد بهش دست نزنید. اینجا آنتی الالیزینگ اگر سیستم متوسط رو به ضعیفی دارید آف کنید، اگه سیستم متوسط رو به بالایی دارید آنش کنید. اینو دیگه حالا خودتون میتونید دست بزنید، بستگی به سیستم خودتون داره. اینجا میذارید روی مدیوم، اینا شادو رو میارید روی لو که FPS بره بالا. الان FPS یه مقدار مهمتره. بلو رو باز گفتم بیارید پایین، یه مقدار FPS بهتون میده، بستگی به خودتون داره که بخواید چجوری بازی کنید. شادو رو بیارید روی مدیوم که مدیوم داشته باشه. فوگو اینجا باید بیارید روی لا حتما که گرافیک بهتری بهتون بده، گرافیکتون بتونه FPS رو براتون جنریت کنه، بهتر بشه تا اگه بخواید داینامیک بهتری داشته باشید یا دید بهتری داشته باشید، چون این حالت دید بهتری همیشه دارید. و اینجا تکسچر رو میتونید بذارید روی مدیوم. بین سیستمایی که متوسط رو به ضعیفن مدیوم، سیستمایی که متوسط رو به بالان، متوسط رو به قویان میتونید بذاریدش روی های. و برای اینکه FPS بهتری بگیرید همه اینا رو آف کنید. خیلی راحت همشون آف کنید. ویسانس هم آف. پس حتما اینو انجام بدید. حالا بریم برای سیستم های فوق العاده ضعیف و زغالی. برای این حالت شما باید به یه چیز اینور دست بزنید. زیاد داخل اول ویدیو گفتم که اینو چجوری بذارید. اینو حتما میذارید روی ولکان. این از این
یا حالا بین این دوتا چنج میکنید. بعضی از سیستم ها ولکان رو نمیخونن و حتما اینو میزنید و اینو میذارید روی فول اسکرین که بتونه از کل مانیتورتون استفاده کنه و بک‌گراند مانیتورتون روی FPS تاثیر زیادی نداشته باشه و اینو حتما میذارید روی فول اسکرین. حالا من نمیذارمش چون خودم همیشه برودلس استفاده میکنم. برای اینجا شما اگر میخواید حوصله ندارید تنظیمات و اینا رو تخصصی ببینید، بذاریدش روی این، بوستتون رو میبره بالا، ولی احتمال داره توی بعضی از سیستما دید شطرنجی داشته باشید، بازی اونقدر دید خوبی نداشته باشه، همه چی تقریبا خیلی ضعیف باشه. پس میریم سراغ تخصصیش تا بهتون بگم چه چیزایی فعال کنید که بهترین پرفورمنس رو داشته باشید. اینجا در این حالت شما میاریدش روی FSR2 اگه داشتیدش، اگر هم نداشتید FSR که داشتید 100% اینو میارید بین 70 تا 80 دیگه. حالا بستگی به خودتون داره اینو چقدر ایور اوور کنید. اینجا کار نداریم با شارپنسش، ولی حالا اینا دوتا اونجوری هن. اگه باز دوباره FSR2 داشتید TAA اینو میذارید روی پرفورمنس، یا روی پرفورمنس که بذاریدش دید بهتری بهتون میده. بعضی از سیستما یه مقداری مشکل براشون وجود میاد، FPS رو نزول میده، FPS رو میاره پایین، ولی اینجا بالانس رو که بزنید همه چی اوکی میشه، یعنی بالانس براتون خودش انتخاب میکنه. این خیلی مهمه، خیلی خیلی مهمه. و بالانس رو همیشه بذارید. این شارپنس هم یه مقدار بین 40 تا 50 خودتون بذاریدش که ببینم کدوم دیدش بهتره. الان ما دید مهمه و FPS. اینجا اینو آف میکنید. خب میتونید هم بذاریدش روی لو یه مقدار دید بهتری بهتون میده. بین آف و لو بستگی به سیستمتون داره، شاید یکی لو بذارش FPSش خوب باشه، مثلا دیدش همه مقدار خوب باشه، بعضیا میذارید روی لو FPS میاد پایین ولی دید بهتری دارید که به درد ما نمیخوره، روی آف بذارید. اینجا شادو رو کلا آف کنید، بلو رو آف کنید. دیگه اینجا میگم حتما آفش کنید، دیگه نمیگم یه مقداری مثلا نظر خودتونه، اینجا حتما آفش کنید. شادو رو دوباره لو میکنید. ولی اینو بهتون بگم اینجا فیلد میتونید لو آف رو برای خودتون ایور اوور کنید. اینجا من یه آپشنی بهتون میدم بین لو و آف میتونید بیاریدش روی لو، شاید دید بهتری داشته باشید با FPS که بالا باشه. ولی اینجا شادو کوالیتی رو حتما لو کنید. حالا اینو آپشن بهتون میدم، بعضیا میدید دید خوبی هم دوستان داشته باشن، مثلا 60 FPS بگیره ولی دید خوبی داشته باشه، تا اینکه 100 FPS بگیره ولی دید خوبی نداشته باشه. اینجا فوگو حتما بیارید روی لو و اینا رو هم همه آف کنید، کار ندارم. اینجا ماکسیموم فریم ریت رو که من گذاشتم شما میتونید بیاید بذاریدش روی 60 و برای متوسطم من گفتم یا احتمالا نگفتم باید بیاریدش بذاریدش روی 60. کلا مدیوم ها، سیستم های میان رده رو به ضعیف و سیستم های ضعیف باید تا 60 برن، بعضی از 60 هم نمیرن ولی ما لاکش میکنیم روی 60 که احتمالا یکی 55 60 62 64 بالا پایین کرد، کلا بیاد روی 60 FPSش لاک شه. همین که FPS شما بی انتها بره روی 40، بیاد روی 50، بیاد روی 70، بیاد روی 60، خودش تاثیر روی افت FPS داره. پس اینو میذارید حتما روی این حالت، خب که دیگه کاربارتون رو انجام بدید. حالا مثلا من گذاشتمش روی این و اینا رو آف میکنید. تکسچر رو در بعضی از سیستما اگر یه مقدار ضعیف زغالی نیستید، یه ضعیف عادی هستید، بیاییدش روی مدیوم، تکسچر بهتری بهتون میده. پس این ویدیو تخصصی بود که دوست داشتم ببینیم با هم دیگه و اینکه کامل این بازی رو با دل خودتون و یه FPS بالا تجربه کنید. حتما آموزش‌های دیگه‌مون رو ببینید، پلیلیست‌های این پیج رو ببینید، در مورد خیلی از بازی آموزششون رو گذاشتم. شاد و پیروز باشید و دیوس.